سلام خوشتی. سلام. داری جایی میری؟ آره. پیش خانم هانیه؟ نه، پیش مامانت. جدا؟ وای، اگه قطی بزن یا بری نمیذاره بیای که. منم از همین میترسم. حس میکنم برم اونجا نمیذاره دیگه برگردم. فکر من نباش بابا جون، من 3 سوته حاضر میشم و با راننده میام پیش شما. حالا اون حلقه رو درار دیگه، اگه ببینه سوال میکنه ها. وقتی برگشتی دستت کن. اینو پیش خودت نگه دار. حسابی حالت خوبه داری میری ها؟ خوشتیپ شدم ها؟ بله. باشه، پس تو هم دیگه برو. لباسمو عوض کنم میام. آفرین. وای، الان داشتم میومدم پیشت. داره میاد مانتی. به افرا بگو یه دعایی بخونه که وقتی اومد نتونه برگرده. بهش میگی دیگه. باشه من برم یه لباس مناسب بپوشم. آهان، به افرا بگو بیاد به هم کمک کنه. ممنون. تو 2 ساعت بعد بیا. دلت نمیخواد بری اونجا نه؟ نه نمیخوام، ولی تصمیممو گرفتم که برم. شما 2 خوشحال میشید دیگه، برای همین. خانم هانیه چی میشه پس؟ نگران نباش. همه میگن که مردا خیلی بی‌وفا. باور کن راست میگن. بابای من نمیتونه بی وفا باشه. جدی میگی؟ بله. من برم. آره. وایسا بابا. مراقب خودت باش رفیق. میدونم خودت دلت نمیخواد بری، منم دلم نمیخواد بری، ولی مامان اون نقطه ضعفمه. همراه ما باشید و فراموش نکنید که سابسکرایب کنید تا بهترین سریال ها را با دوبله فارسی از تلویزیون دیدی تیوی تماشا کنید.